واقعیت اینه که این سوال همیشه میشه که موبدان آیا در طول دوران 4000 ساله تقریبا تاریخ که برای زرتشتیان در نظر، آیا هیچ وقت سعی کردن دین سازی بکنن؟ عرض کنم که یکی از مقالاتی که اونجا ارائه دادیم و این مقاله شاید حاصل 20 سال پژوهش بود، این بود که همیشه این پرسش برای من وجود داشت که چه شد که در دین ما مذاهب گوناگون به وجود نیامد، در حالی که همه ادیان دارای شاخه‌های بسیار زیادی مذهب و هر مذهبی هم فرقه های گوناگون دارن. و چیزی که بهش رسیدیم و در اونجا هم دادیم این بود که به مردم ارائه دادیم این بود که همه بدانند اشوزرتوش زمانی که به هر حال گشتاسپ شاه دینش رو پذیرفت و اجازه انتشار پیدا کرد و در بلخ شروع شد به انتشار آیین اشوزرتوش و همینجور ادامه پیدا کرد و موبدان به جاهای مختلف در حقیقت فرستاده شدن برای تبلیغ دین. در اون زمان انجمن مغان وقت که ریاستش با خود اشوزرتوش بود و پس از آن با پسرش ایصد باستر، اونجوری که تاریخ نشون میده پسر بزرگ ایشون، و همینجور زرتشتوتمه ها در دوره های گوناگون تاریخ 4000 ساله زرتشتی و بعد در دوره ساسانیان تبدیل شد به انجمن به اصطلاح با موبدان بود و دوباره حدود 80 سال هست که باز با انجمن موبدان در حقیقت که انجمن مغان در حقیقت زمان هستند این بخش مذهبی انجمن کارهای دینی و مذهبی زرتشتی به شکل عملی پیاده شد. اون چه مسلمه هر ایده‌ای تا وقتی که در کتاب هست یک ایده است، یک فلسفه است و از زمانی میتونه شکل عملی پیدا کنه که در حقیقت سنت و آداب پیدا کنه، رسومات پیدا کنه، در حقیقت یک کارهایی که در ارتباط با اون ایدئولوژی هستش به وجود بیاد. کار سنت هم در همه ایدئولوژی‌ها چه مذهبی و چه غیر مذهبی در حقیقت این هست که باورها رو به زبان ساده ببره بین مردم. میدونید که مردم به دو دسته در حقیقت در هر جایی در هر مکانی تقسیم بندی میشن. یک عده مردم ها خاص هستن یعنی متخصص هستن، یک عده مردم عام هستن یعنی غیر متخصص هستن. این خاص و عام کسی رو امتیاز نمیده. وقتی یک فرض کنید بنده که چشم پزشک هستم یه نفر متخصص قلب میاد پیش من، اون عامه، من خاص هستم، من بهش میگم چه کار بکن چه کار نکن و اون باید گوش حرف کنه اگر خواست خوب بشه. برعکس وقتی که من میرم پیش متخصص قلب من عام هستم و ایشون خاصه متخصص این کاره، بنابراین نبایستی خودم وقتی میام خونه درسته پزشکم هستم چشم پزشکم هستم باز دخالت کنم در راههای درمانی که ایشون پیش پای من گذاشته شده اگر میخوام که خوب بشم. در رابطه با همه چیز همینطوره. یک رادیوساز پیش پزشک، یه پزشک پیش رادیوساز، یه رادیوساز پیش قصاب، یه قصاب پیش پارچه فروش. همه اینها در حقیقت این تقسیم بندی هایی که در کارها و شغلها شده و الان هم فوق تخصصی شده در حقیقت باید این حق رو داشته باشیم که برای هر کاری پیش متخصص اون کار بریم و در همه کار خودمون رو صاحب اندیشه و صاحب خرد نداریم. این مشکلی است که در جامعه ما زرتشتیان بسیار زیاد رسوخ کرده و به نظر من داره بسیار صدمه میزنه به جامعه ما. یعنی همه ما فکر میکنیم که چون خرد داریم پس همه چیز رو بایستی بر اساس خرد خودمون بسنجیم، درست بود قبول کنیم، درست نبود قبول نکنیم. نه اینجوری نیست. خرد رو اول باید برای همین هم اشوزرتوش در گاتا میفرماید به سخنان مهین گوش فرا دهید، با اندیشه روشن در آن بنگرید، هر مرد و زن خود باید راه خویش را برگزینند. میفرماید با اندیشه روشن در آن بنگرید، یعنی اول باید خردمند رو تعریفش به کسی گفته میشه
که مجهز کرده باشه خرد خودش رو به حداقل لازم، دانش لازم برای درک اون موضوعی که قرار بحث بشه. وگرنه خرد فی نفسه مثل دسته، مثل پاست، مثل چشم. خب مسلم میدونیم که این دستی که بشر داره هیچ موجود دیگه نداره، این چشمی که بشر داره هیچ موجود دیگه نداره، دید سه‌بعدی داره، دید رنگ داره اینا. ولی در ارتباط با خرد هم خرد هم دقیقاً مثل دسته. اگر این دست رو وقتی میتونه هنرمند بشه که بتونه هنر رو با این دست یاد بگیره، میتونه بنویسه که با این یاد بگیره، میتونه در حقیقت جراحی کنه که باش یاد بگیره. این نیست که چون من دست دارم پس خودم جراحی میکنم، یا دست دارم خودم هر کاری لازمه زندگیم بود، مشکلات زندگیم رو خودم با دست خودم برطرف میکنم. در حالی که الان میدونیم که حتی یه تخم مرغ هم میخوایم روغن بندازیم به همون سادگی یک تخصص میخواد و هر کسی نمیتونه تخم مرغ درست حسابی بندازه مگر اینکه به دانش لازم برای اون کار مجهز شده باشه. اینه که خرد رو با خردمندی خواهش کنم اشتباه نکنیم. متاسفانه در جامعه ما بسیار رشد کرده و این کار امیدوارم که کم بشه. در ارتباط با این موضوع هم برای همین ما همش بحثمون این بود که با دید کارشناسی و تخصصی به موضوع نگاه کنیم تا به امید خدا به نتیجه درست و منطقی و علمی و بر پایه خرد و وجدان بیدار برسیم.